سرخط خبرها. پاکستان میزبان چهره های سیاسی افغانستان برای رایزنی در مورد صلح. شورای امنیت ملی خواهان طرف بودن حکومت در بحث های کلان است. خوب است که به جای افراد و گروه ها با آدرس حکومت به عنوان حکومت بحث بشه. تاریخی ترین بازی تیم فوتسال افغانستان در رقابت های آسیا. تا ساعت دیگر ملی پوشان کشور برای تعیین سرنوشت در برابر ژاپن به میدان می روند. تمرینات متفاوت را خواهد داشتند که بتانند به تیم ژاپن. کاهش بهای تربوز در بازار و زیانمند شدن فروشندگان. موتروان 20,000، 30,000، 40,000 برای دیقان علاقه در نوز هم باقی شده موتر علاقه در رفته بود. بازرگانان اخاذی و بسته بودن دروازه های شهر کابل را عامل این وضعیت می دانند. و ترامپ خواهان گفتگوی بدون پیش شرط با تهران. بیننده مهمترین ها در عصر شنبه از یک استید، من فردین امینی هستم. مشروع خبرها. پاکستان به دنبال نفوذ استراتژیک در افغانستان نیست. وزیر خارجه پاکستان در نشستی که در مورد صلح در این کشور برگزار شده است تاکید کرده که فرصت کنونی صلح که ایجاد شده نباید از دست برود. در این نشست 4 دسته انتخاباتی ریاست جمهوری و برخی سیاسیون دیگر نیز اشتراک کردند، اما از جانب حکومت کسی در این نشست نمایندگی نمی کند. این نشست در حالی در پاکستان برگزار شده که قرار است تا کمتر از یک هفته دیگر رئیس جمهور غنی نیز با پاکستان برود. این بار پاکستان میزبان نشست صلح شده است. وزیر خارجه پاکستان در نشست که در مری برگزار شده تاکید دارد که کشورش گام‌های جدی در پیوند به گفتگوهای صلح در افغانستان برداشته است. با گفته او، به اعتمادی میان افغانستان و پاکستان روابط دو کشور را متاثر ساخته و باید هر دو کشور از فصل به اعتمادی گذر کنند. شاید دیگران به این فکر باشند که مسئله افغانستان از راه نظامی حل می شود، اما باید گفت که مصالحه تنها راه حل برای پایان جنگ در افغانستان است و به تازگی دیگران هم به این نتیجه رسیدند که جنگ افغانستان راه حل نظامی ندارد. پاکستان همواره تلاش کرده که زمینه را برای گفتگوهای صلح افغانستان فراهم کند و به این نقش خود ادامه خواهد داد. وزیر خارجه پاکستان تاکید دارد که کشورش به تمامیت ارضی و حاکمیت ملی افغانستان احترام دارد و خواهان یک افغانستان مستقل است. از سوی هم سیاسیون افغانستان بر گفتگوهای بیدرنگ صلح با مخالفان مسلح دولت و تامین صلح و ثبات در کشور تاکید دارند. حرکتی برای صلح، حرکتی سیاسی که نتواند دولت بعدی را تعریف کند، حرکت دروغی است و اون بحران دیگر باز می‌آفریند. بیان که بتواند مشکل را حل کند. در نشست مری پاکستان این بار چهره های درشت طالبان اشتراک نکرده و هنوز مشخص نیست که در این نشست به نمایندگی از طالبان کی اشتراک کرده است. محمد دنی، فاطمه، رحمت ولی، مسعود لطیف، پدرام گلبودین حکمتیار، تا محمد نور، محمد محقق، محمد کریم خلیلی، سید احمد گیلانی، انوارالله قهدی، سید منصور نادری و وحیدالله سباون چهره هایند که در این نشست اشتراک کرده اند. نشستی که از سوی مرکز پژوهشی صلح لاهور برگزار شده است. پاکستان در 40 سال اخیر همواره متهم شده که در افغانستان نقش منفی دارد. حال دیده شود که این نشست نیز به مانند نشست‌های مسکو و سایر کشورها به دستاورد خواهد بود و یا نتایج مثبت به همراه خواهد داشت. در همین حال سخنگوی مشاور امنیت ملی میگوید که در بحث‌های کلان و ملی به شمول روند صلح نیاز است که به جای افراد و گروه‌ها حکومت طرف گفتگو باشد. از سوی شماری از آگاهان درباره سفر سران شماری از حزب‌های سیاسی به کشورهای منطقه درباره صلح میگویند که چنین نشست‌ها بیشتر به تقویت موضع طالبان و زیر پرسش رفتن مشروعیت حکومت افغانستان می‌انجامد. اما برخی‌های دیگر تاکید دارند که این گونه نشست‌ها فرصت خوب برای تبادل نظر میان جهت‌های گوناگون برای رسیدن افغانستان به صلح است. سجاد محمدی. ترافیک سنگین رفت و آمد سیاستگران افغانستان زیر نام صلح به کشورهای منطقه، تقویت روند صلح
یا مشروعیت دهی به طالبان و از بین بردن مشروعیت حکومت افغانستان. در ماه‌های پسین ده ها سیاستگر و دولت مرد پیشین دوبار با نمایندگان طالبان در مسکو دیدار و گفتگو کردند. طالبان با استفاده از این نشست ها و به کارگیری از تریبیون رسانه های جهانی به بیان موضع خود پرداختند. اما با وجود اصرارهای زیاد، این گروه حاضر نشده که نمایندگان حکومت افغانستان هم در این نشست ها حضور داشته باشند و همچنان جای حکومت در این گونه نشست ها خالی بوده است. امروز هم شماری از سیاستگران در نشست زیر نام صلح به پاکستان رفتند، کشوری که عامل ناامنی و مانع اصلی روند صلح افغانستان دانسته می شود. هر بحثی که به سطح کلان و ملی مطرح می شود شمول پروسه صلح، خوب است که به جای افراد و گروه ها با آدرس حکومت به عنوان حکومت بحث بشه. همزمان باورهای هم وجود دارد که چنین نشست‌های در کشورهای بیرونی در شرایطی که حکومت افغانستان در آن حضور ندارد بیشتر به تقویت مشروعیت گروه طالبان می انجامد. نشست پاکستان یک حرکت ضد منافع ملی است بقیده به خاطر ازی که بیشتر دولت افغانستان با هاشیه کشانه و مشروعیت بیده به پروژه های پاکستان که از طریق طالبان در افغانستان پیاده میشه. بیشتر از یک و نیم ساله که این نشست ها دید و بازدید ها شروع شده، اما ما نتیجه مثبتی ندیدیم. تنها چیزی که بوده امتیازگیری به نفع طالبا بوده و مشروعیت بخشیدن به طالبا. اما برخی های دیگر تاکید دارند که این نشست ها میتواند زمینه را برای تبادل نظر میان جهت های مختلف فراهم بسازد. جلسه که راجع به صلح افغانستان در هر نقطه از جهان باشه او باید استقبال شود، چون ملت بر صلح تشنه است. قرار است در اوایل ماه آینده میلادی نشست بین افغانی که از سوی آلمان تسهیل می شود در قطر برگزار شود. اما تا هنوز مشخص نیست که نمایندگان حکومت افغانستان هم در این نشست حضور خواهند داشت و یا نه. در هفته ها و ماه های اخیر طالبان جدا از عرصه نظامی برای تقویت موضع سیاسیشان نیز کوشیدند. چندین مقام بلندپایه خارجی با ملا عبدالغنی برادر و دیگر اعضای دفتر سیاسی طالبان در دوحه دیدار و گفتگو کردند و در کنار آن در ده روز اخیر آنها نیز به کشورهای چین و ایران سفر کردند. از سوی هم قرار است امیر قطر تا ساعتهای دیگر به اسلام آباد برود. برخی منبع ها بر رسانه های پاکستانی گفتند که امیر قطر در این سفر در کنار دیدار با نخست وزیر و رئیس جمهوری پاکستان احتمالاً با چهره های سیاسی کشور که همکنون در پاکستان به سر میبرند نیز دیدار خواهد کرد. صلح در افغانستان و گفتگوهای جاری میان آمریکا و طالبان در قطر و آغاز گفتگوهای بین افغانی از بحث های امیر قطر با نخست وزیر پاکستان و سیاستگران افغانستان خوانده شده است. همزمان حمدالله محب مشاور امنیت ملی رئیس جمهور غنی به ترکمنستان رفته است. سخنگوی دفتر شورای امنیت هدف سفر آقای محب به اشقاباد را بهبود روابط سیاسی و امنیتی و توسعه روابط اقتصادی و بازرگانی با ترکمنستان می‌خواند. همزمان با حضور چهره های سرشناس سیاسی کشور در پاکستان، امیر قطر نیز قرار است شام امروز وارد اسلام آباد شد. بحث همه جانبه در مورد صلح که از سوی زلمه خلیلزاد نماینده وزارت خارجه آمریکا برای صلح افغانستان پیش برده می شود و گفتگوهای بین افغانی در کنار روابط سیاسی، امنیتی و اقتصادی قطر و پاکستان و امنیت منطقه از موضوعهای گفته شدند که رهبران دو کشور روی آن بحث خواهند کرد. بانک دیدار امیر قطر با سیاستگران افغانستان که اکنون در پاکستان به سر می برند به گونه رسمی تایید نشده، اما منبع‌های به رسانه‌های پاکستانی گفتند که احتمال دیدار امیر قطر با سیاستگران افغان نیز وجود دارد. اگر نمایندگان احزاب و گروه‌های مختلف سیاسی اگر میره در مسکو و یا در پاکستان امرای طالبان نشسته میکنه و این خود یک زمینه سازی میکنه بر گفتگوی رسمی بین الافغانی بین نمایندگان طالبان یا تحریک طالبان و همچنان نمایندگان مردم و خصوصا در رأس از حکومت افغانستان، این ما مثبت تلقی میکنیم. یعنی په افغانستان کې د صلح راتلو لپاره بدون د افغانانو د مستقل منځګړتوب نه هر هغه اقدام چې کیږي هغه به د افغانستان په نفع نه وي، هغه به د بهرنیو ګټو د خوندیتوب په خاطر. این در حال است که قرار است پس فردا دبیرکل ناتو با وزیر خارجه پاکستان در بروکسل نیز دیدار و گفتگو کند. همزمان
حمدالله محب مشاور امنیت ملی رئیس جمهور به ترکمنستان رفته است. سخنگوی دفتر شورای امنیت هدف سفر آقای محب به اشقابات را بهبود روابط، همکاری های سیاسی و امنیتی و توسعه روابط اقتصادی و بازرگانی با ترکمنستان می خواند. اجرای این سفر با مشاور امنیت ملی این کشور و وزیر خارجه ترکمنستان روی همکاری های دو جانبه امنیت و تقویت همکاری های مشترک بحث و تبادل نظر می کند. دیروز رئیس جمهور آمریکا با تایم گفت که اتفاقهای خوب در افغانستان در حال وقوع است. پیش از این هماهنگ کننده سیاسی آمریکا در سازمان ملل متحد از پیشرفتها در گفتگوهای صلح با طالبان و نهایی شدن پیشنویس تعهد طالبان برای اینکه از خاک افغانستان به عنوان پناهگاه هراس افغانان استفاده نشود خبر داد. مقام ها در افغانستان هم امید دارند که دور هفتم گفتگوهای طالبان با زلمه خلیلزاد که قرار است امروز و فردا در قطر آغاز شود، به آغاز گفتگوهای بین افغانی و پایان جنگ در افغانستان منجر شد. همزمان کاروان صلح‌خواهان مردمی نیز امروز گردهمایی را در مرکز هلمند راه انداختند. آنان در این گردهمایی از طرفهای درگیر در افغانستان می‌خواهند که به جنگ پایان داده و مردم افغانستان را از رنج‌های بی‌شمار برهانند. آنان تأکید می‌کنند که صلاح، رفاه، آسایش و پیشرفت افغانستان به صلح وابسته است و طرفهای درگیر نباید بیش از این به فرایند ویرانی کشور ادامه دهند. مرد دلته دغه خلکو چې ګډون کړی دی په دغه خاطر باندې چې موږ په ټوله وطن کې په ټوله افغانستان کې په مجموع کې د سوله غواړو، امن غواړو او د ټولو خلکو څخه هم ارزو او ارمان دغه دی چې ټوله په یوه نظر په یوه آواز باندې خپل غږ پورته کړي، نړیوالو ملالي متحدو او خارجي هیوادونه ټوله زموږ د افغانانو غږ واوري او زموږ په وطن کې سوله او امن راشي. با این همه قرار است تا کمتر از 40 دقیقه دیگر ملی پوشان فوتسال زیر 20 سال افغانستان در تبریز ایران در برابر ژاپن به میدان بروند. شهروندان کشور با ستایش از درخشش ملی پوشان کشور انتظار دارند که قهرمانان فوتسال جام این دور رقابت‌های قهرمانی آسیا را با خود به کابل بیاورند. ادریس فاروقی. وحدت، یگانگی، لبخند و شادی هدیه است که ملی پوشان زیر 20 سال فوتسال کشور و شهروندان کشور داده است. همه فارغ از دغدغه های روزمره برای آغاز دیدار ملی پوشان کشور در برابر ژاپن لحظه شماری می کنند. این نخستین حضور افغانستان در مرحله نهایی رقابت های زیر 20 سال آسیا به شمار می رود. می گویند انتظار دارند که برای نخستین بار قهرمانانشان جام قهرمانی آسیا را از تبریز با خود به کابل بیاورند. همچنان که تا به حال خوب پیش رفتن تیم ملی فوتسال افغانستان، امیدوارم که امشب قهرمانی را از آن خود کنند. امروز علی جعفری افغانستان در اختیار داره و قدرتمندتر از همیشه در ترکیب تیم ملی امروز خواهد حاضر شد. امیدوار هستیم که امشب ژاپن را شکست بدهند و قهرمانی این مسابقات را به دست بیارند. هیئت که به نمایندگی از حکومت افغانستان به دیدار این بازی به تبریز رفته، در دیدار با ملی پوشان فوتسال میگوید که آنان حتما امشب جام قهرمانی را به افغانستان خواهند آورد. وضعیت روحی ورزشکارا فوق العاده خوب است. ورزشکارا آماده هستند و این قهرمانی را من قبل از قبل برشان تبریک میگم. من پیش بینی میکنم اینا قهرمان میشن. امیدوار هستم راستی به این مقام بلند برسند. گرچند ژاپن بر اساس تازه ترین رده‌بندی فوتسال در جایگاه 13 جهان قرار دارد، اما همین عریف قدرتمند در دیدار مقدماتی این رقابت ها در همین شهر با نتیجه 4-3 از ملی پوشان کشور شکست خورد. مقام ها در فدراسیون ملی فوتبال افغانستان هم از آمادگی کامل ملی پوشان فوتسال برای رقابت با سامورایی های ژاپن خبر می دهند. آمادگی متفاوت طبعا از طرف مربی تیم در نظر گرفته شده، به دلیل اینکه ما یک بازی دوستانه همراه ژاپن قبلا داشتیم و طبعا یک تمرینات متفاوت را خواهد داشتن که بتوانند به تیم ژاپن غلبه کنند. ملی پوشان کشور در نخستین دیدارشان در مرحله گروهی این بازی ها قدرتمند ظاهر شدند و هنگ کنگ را با نتیجه پرگل 6-1 در هم کوبیدند. در دومین دیدار هم با آن که امتیاز بازی را به ایران واگذار کرد، ستایش هواداران و کارشناسان فوتبال را برانگیختند. در مرحله 1/4 برابر تایلند قرار گرفت و با پیروزی به دیدار نیمه نهایی گام گذاشت.
در مرحله نیمه نهایی هم ملی پوشان زیر 20 سال کشور توانستند اندونزیا مدعی قهرمانی این رقابت ها را در وقت های اضافه شکست دهند و اولین فینالیست این رقابت ها شوند. تا اینجای کار ملی پوشان کشور در این رقابت ها تا کنون 15 گل به ثمر رساندند که از این لحاظ با سامورایی ها برابری می کنند. اما از لحاظ تعداد گل های خورده افغانستان نسبت به ژاپن 3 گل بیشتر دریافت کرده است. حسین موسوی ملی پوش کشورم با 6 گل زده تا کنون آقای گل این رقابت ها به شمار می رود. تیم ملی فوتسال افغانستان با تمرین های شبانه روزی اما امکانات اندک خودش را به فاینل رقابت های قهرمانی فوتسال زیر 20 سال آسیا رساند. تا لحظه های بعد ما شاید یکی از حساس ترین و جذاب ترین فاینل های فوتسال آسیا خواهیم بود. ادریس فاروقی، تلویزیون 1. بله. موسیقی و ورزش مرز نمی‌شناسد و هنرمندان و ورزشکاران کشور توانستند از این دو دریچه چهره مثبتی از افغانستان به جهان معرفی کنند. رئیس انستیتوت ملی موسیقی در برنامه گرامی داشت از روز جهانی المپیک میگوید که این دو رشته در افغانستان از مرزهای سمتی و جنسیتی عبور کرده اما به توجه بیشتری نیاز دارد. شماری از ورزشکاران هم میگویند که به دلیل درخشش ورزش و موسیقی دید جهانیان اکنون نسبت به افغانستان بهتر شد. امان فرهنگ. آرامش آمیخته با موسیقی. صنف ارکستر انستیتوت ملی موسیقی افغانستان. پسران و دختران با آلههای موسیقی مدرن، موسیقی های ناب محلی و مدرن می نوازند. الان در اینجا می نوازند تا چهره مثبت از افغانستان را به جهان معرفی بکنند. چهره ای که نه در جنگ است و نه انتحار. چهره ای که روز بتوانند افغانستان از همین موسیقی و ورزش به جهان معرفی شوند. روز جهانی المپیک را گرامی می‌دارند. این همی تصویر مثبت را که سپورت مین های ما شما پیشکش میکنند. این تصویر شما هم پیشکش میکنند. هر باری که یک دسته هنری انستیتوت ملی موسیقی افغانستان به بیرون میره نظر مردم درباره افغانستان تغییر میده. نیاز داره کمی دگام تلاش کنیم، کمی روحیه ببخشیم به دیگه کسایی که در افغانستان زندگی میکنن. تنها ما فکر نکنیم که افغانستان کابل است. دورترین مناطق افغانستان برین و همگی به خاطر شما دعا میکنن. وقتی که شما مینوازین همگی قلبایشان تکان میخوره. سهیلا که 11 سال سن دارد، دو ماه می شود به این ارکستر راه یافته است. او صنف پنجم مکتب است و آرزو دارد که روزی با همین وایلونش چهره مثبت از افغانستان را به جهانیان به نمایش بگذارد. من می خواهم یک وایلون نواز خوب شوم. می خواهم در ارکستر زهران برم و می خواهم که در کشورها سفر کنم، نام افغانستان تا که بالا برم. انستیتوت ملی موسیقی افغانستان در سال 2008 ایجاد شد و تا کنون به نمایندگی از افغانستان در چندین کشور کنسرت اجرا کرده است. در سال 1396 هم این انستیتوت برای نخستین بار جایزه جهانی موسیقی که به نوبل موسیقی شهرت دارد را به دست آورد. اما نمایندگان مجلس امروز هم برای پایان جنجالشان به توافق دست نیافتند، اما با هم درگیر هم نشدند. نمایندگان مجلس به خاطر اینکه باز درگیری صورت نگیرد اصلا در مورد معزل ریاست مجلس بحث نکردند. از سوی کمال ناصر اصولی و پشتیبانان میررحمان رحمانی بر موضوع های پیشینشان تاکید دارند. یک طرف میگوید هر کس که رئیس می شود باید فرایند قانونی را طی کند، طرف دیگر اما میگوید میررحمان رحمانی فرایند قانونی را طی کرده و رئیس مجلس نمایندگان است. به نظر می رسد که نمایندگان مجلس حراس این را دارند که اگر در مورد معزل ریاست مجلس بحث کنند موضوع به درگیری خواهد کشید. به همین دلیل نشست امروز مجلس نمایندگان حتی به دور از چشم رسانه ها برگزار شده است. برخی عضوهای این مجلس می گویند در نشست امروز مجلس نمایندگان در مورد موضوع ریاست مجلس هیچ بحثی صورت نگرفته است. برخی دیگر اما این وضعیت را شرم‌آور و متاثر کننده می خوانند. امروز به خاطر آرامش و به خاطر ایجاد یک فضای آرام از همه وکلای محترم
مبنی بر این شد که باید صحبت ها بر روز بعد موکول شود. در صورتی که در خانه ملت این رقم کشمکش و جنجال و اختلافات باشه، این تاثیر میکنه سر کل اتباع افغانستان، سر کل ولایات و ولسوالی های افغانستان. کشمکش و جنجال ما تاثیر منفی داره. با این هم دو طرف موزل بر موقف های پیشینشان تاکید میکنند. تالار تصمیم گرفته، آقای رحمانی پنجا جمع یک پورا کرده، 123 رای گرفته که 50 جمع یک میشد و از طرف رئیس موقت چکوش داده شده، منشیا به حضور مطبوعات داخلی و خارجی موضوع را اعلان کرده، دیگه هیچ نوع انتخابات در کار نیست. تنها و تنها پولیسی جرگه که قانون او اصول تا ټول وکیلان غاړه گیری، اکثریت تو دا منلی ده چې د اصول د مخې باید مخې ته لاړ شو، بدون د اصول هیڅ نوه زورگویی تا وکیلان نتسلیمی. و پس این باری که نمایندگان مجلس بر سر چوکی ریاست میخواستن تصمیم بگیرند، چهارشنبه هفته گذشته بود که به خشونت و زخمی شدن شماری از نمایندگان و شکستن میز و چوکی هیئت اداری انجامید. وضعیتی که نه تنها مردم افغانستان بلکه امریکا را نیز نگران و مایوس کرده است. آنچه در میان این همه کش و قوس در نظر گرفته نمیشود، انعطاف و تلاش برای رسیدگی به وظیفه های اصلی است که انتقادهای زیاد داخلی و خارجی را به همراه شده است. یک نهاد خصوصی آموزشی در کابل ادعا دارد که وزارت معارف با بستن مکتب‌های این نهاد برنامه آموزشی 15 ساله آن را از بین برده است. وزارت معارف که دو باب مکتب این نهاد را در کابل بسته و دانش آموزان آن را برای ادامه آموزش به مکتب‌های سواد آموزی انتقال داده است، میگوید این کار را بر بنیاد حکم رئیس جمهوری انجام داده است. دوباره خوش آمدید. پایین شدن بهای تربوز کشاورزان را ده ها هزار افغانی زیانمند ساخته است. شماری از کشاورزان می گویند که در حال حاضر بهای یک ام پاکستانی بالاتر از 7 کیلو تربوز به فروش می رسد و بیشتر کشاورزان از فراورده هایشان هیچ سود به دست نمی آورند. رئیس اتحادیه تربوز فروشان به این باور است که بسته شدن دروازه های کابل و خازی در مسیر راه ها دو عامل عمده این مشکل است. روزانه ده ها موتر فراورده های کشاورزی را در این بازار انتقال می دهند. به ویژه زمانی که دروازه های کابل باز می شود. امسال کشاورزان فرا بیشتر از همه زیان دیدند. هر 7 کیلو تربوز تا 40 افغانی به فروش می رسد، در حالی که تنها کرایه انتقال این فراورده ها بالاتر از بهای است که در اینجا به فروش می رسد. بیشتر کشاورزان فرا فراورده هایشان را به گونه رایگان در اختیار راننده ها قرار داده و خودشان فرار کرده اند. موتروان باقی شده. موتروان 20,000، 30,000، 40,000 برای دیقان ایلاک کرده. هنوز هم باقی شده. موتر ایلاک کرده رفته کن. اخازی در مسیر راه ها بازرگانان و کشاورزان را بیشتر زیانمند ساخته است. از سوی شمار از کشاورزان می گویند که بیشتر فراورده هایشان در دروازه های کابل متوقف می شود که این توقف به فاسد شدن این فراورده ها می انجامد. که پا خوشم نخلی، دیو خلقو دی خکارو سی چیده کوچانو سی خب پریمانه مالو تیرو دخلاص. نه دولش نه دسی وقت که اشرف غنی امرو که شل زرطون بز خارج توارد کم. این دوانه سی خصاص و گندس و دی وارد دی. بهای تربوز در بازارهای کابل به حد کاهش یافته است که یک ام پاکستانی بالاتر از 7 کیلو تربوز در شهر کابل به فروش می رسد. طول دیو منی قدر آمی آقا در بانی خرچه 500 روپای دانه او این دوانه شده ایس قدر ایزت نداری سوگی ناخلی. اینمی یک روز که مطل شد گپش خراب است. دیقان بیچاره او را به نیست بایی می پروشم. من مثال برد میارم. یک سیر تربوز که برد گفتن که از ایران به 200 و 220 سی پروخته میش، از ما به 40 افغانی به 30 افغانی پروختم. در این اواخر به هدف برطرف شدن این مشکل، برخ نهادهای دولتی و خصوصی در کابل و شمار از ولایتها کارزار استفاده از فراورده های داخلی به ویژه تربوز را برای انداختند. برگزاری امام اعظم صاحب بود که سه روز باز را بسته کردند، تماما دیخونه در بدر شدند. یگانه مشکلی را که برای تاجر، برای باغدار، برای دیقان ایجاد میکنه، خود دولت ایجاد میکنه. یکی از کشاورزان فرا که امسال به پیمانه زیاد در زمینهایش تربوز کشت کرده بود، میگوید که تا حال 1,600,000 افغانی زیان دیده است و دیگر کشاورزان در فرا نیز مثل خودش زیان کرده است. دستا خودم آبیاریش کردم.
تا ای جا رسندم همی تر بود، ولی کرایش نکشیدم، با لکها زلر کردیم. بستماندن حریم فضایی پاکستان روند انتقال فراورده های داخلی کشور را به دهلی و شهرهای دیگر هند متوقف کرده است و حالا که فصل میوه فرا رسیده است، هیچ کارگو میوه های کشور را به دلیل بسته بودن حریم فضایی پاکستان به هند انتقال نمی دهد. و در خارج از کشور، امریکا هیچ پیش شرطی برای گفتگو با ایران ندارد. آقای ترامپ در گفتگو با شبکه NBC امریکا بار دیگر تأکید کرده که خواهان جنگ با ایران نیست، اما اگر درگیری با ایران پیش آید، این کشور ویران خواهد شد. با این حال ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه میگوید در حالی که تنش میان واشنگتن و تهران افزایش یافته، توسل امریکا به زور میتواند فاجعه بار باشد. از سوی وزارت خارجه ایران هم کاردار سفارت امارات متحده عربی در تهران را احضار کرده است. ایران گفته هواپیمای بی سرنشین آمریکایی را که چند روز پیش در خاکش سرنگون کرده بود از پایگاه در امارات برخواسته بود. وزارت خارجه ایران گفته که این کشور ارائه تسهیلات به نیروهای بیگانه را برای هر گونه تعرض به قلمرو آبی، خاکی و فضایی ایران را نمیپذیرد و کشورها نمیتوانند در این گونه موردها از خود سلب مسئولیت کنند. Donald Trump reportedly ordered an attack on a کرملین هواپیماهای روسی را از پرواز در فضای گرجستان منع کرده است. این تصمیم کرملین پس از اعتراض‌های خشونت‌آمیز در گرجستان گرفته شده است. کرملین اعلام کرده است که از 8 جولای هیچ هواپیمای مسافرتی از روسیه به خاک گرجستان پرواز نخواهد کرد. گروه ویژه اقدام مالی به پاکستان و ایران 4 ماه فرصت داده تا در مبارزه با پولشویی و تمویل هراس افغانی به گونه جدی اقدام کنند. این گروه به همسایگان جنوبی و غربی کشور هشدار داده که اگر تا اکتبر امسال در راستای محدود کردن منابع مالی هراس افغانی گام های عملی بر ندارند، با اقدام های بعدی این گروه روبرو خواهند شد. ایران و پاکستان هر دو در فهرست خاکستری گروه ویژه اقدام مالی قرار دارند و ممکن است پس از پایان این مهلت 4 ماه در فهرست سیاه این نهاد قرار بگیرند. نشست یک هفته‌ای گروه ویژه تازه های ورزش. حلیم آقا شیرزاد به جمع داوران نخبه آسیا پیوست. این داور جهانی فوتبال افغانستان با کسب نمره قبولی در سومین و آخرین آزمون مرحله ارزیابی از سوی کمیته داوران کنفدراسیون فوتبال آسیا توانست به این دستاورد تاریخی دست یابد. پس از این شیرزاد با دو کمک داور فدراسیون فوتبال افغانستان محمد شریف سروری و ننگیاله سادات رقابت‌های جهانی را قضاوت خواهند کرد. در همین حال تمیم حسینی داور فوتسال کشور نیز به دور نهایی داوران نخبه آسیا راه یافت. حسینی تا کنون 2 مرحله آزمون داوری فوتسال را موفقانه سپری کرده و با کسب نمره قبولی به دور نهایی این آزمون صعود کرده است. ممنون از همراهیتان. وقت بخیر. خدا نگهدار.